بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام خدمت مخاطبین خوب برنامه سکو. در این قسمت از برنامه در خدمت آقای دکتر ابوالفضل عمویی، نماینده مردم تهران در مجلس شورای اسلامی و سخنگوی کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس هستیم. آقای عمویی، از اینکه وقت خودتون در اختیار ما قرار دادید خوشحالیم و امیدواریم که امروز گفتگوی خوبی با شما داشته باشیم. در آغاز اگر سخنی با مخاطبین ما دارید در خدمتتون هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. منم خدمت شما و مخاطبین برنامه‌تون عرض سلام و ادب و احترام دارم. در خدمتتون هستم. سلامت باشید. خب ما بریم سراغ سوالات. یکی از گزارهای پررنگی که تو این یکی دو سال به ویژه بعد از آغاز مذاکرات دور هفتم مذاکرات هسته‌ای در وین مطرح می‌شد از سمت منتقدین نگاه سیاسی شما به این شکل بودش که خب همان قرارداد برجامی که بارها و بارها در دوره آقای روحانی مورد انتقاد و بررسی و نقد و تحلیل شما قرار میگرفت، شما از نظر جایگاه سیاسی و جایگاه حقوقیتون میگم نه شخص حقیقیتون، الان همان قرارداد برجام بد نیم بند غیره در 2 سال گذشته مجلس 11 و دولت آقای رئیسی و اساساً در یک نگاه کلی‌تر جناح اصولگرا انقلابی بیش از دولت آقای روحانی به دنبال احیای همون برجام بودند. این گزاره رو چقدر قبول دارید؟ آیا واقعاً به این شکل ما دنبال احیای برجام هستیم؟ اساساً برجام احیاش میتونه کمک کننده به منافع ملی ما باشه یا برای توسعه صنعت هسته‌ای و رفع تحریم ها راه حل‌های مهمتر دیگری پیش روی ما به جز برجام وجود داشته در این 2 سال؟ بله، ببینید اون جریان نقدی که روی توافق سال 2015 یعنی برنامه جامع اقدام مشترک شکل گرفته بود، در واقع نقد خود توافق بود به این عنوان که داده ها و ستانده ها متوازن نیست. طیف‌های مختلفی هم نقد کردن، البته بودن بعضی افراد و شخصیت ها که هنوز هم میبینم فعالن و اصلا نفس مذاکره و نفس توافق رو مخالفن. اما عمده جریان انتقادها رو من اینگونه میبینم که ارزیابیش این بود که ستانده های ما کمتر از داده هاست. این در خود توافق قابل بحثه که اصلا این هست یا خیر. تو این زمینه نظرات کارشناسی مختلفی هست، من خودم نکاتی دارم. اما وقتی داریم در مورد اجرای توافق صحبت میکنیم، یعنی برجام در سال 2015 توافق شد، در سال چند ماه بعد از 6 ماه اجرایی شد و تا سال 2018 که ترامپ از اون خارج بشه وجود داشت و اتفاقا طرف داده ما به گزارش آژانس و مدیر کل اون در 15 مقطع اون چیزی که ما باید انجام میدادیم و انجام داده بودیم. ماجرا برمیگشت به این که ستانده های ما کامل صورت نگرفته بود و در واقع نقد به این برمیگشت که الان که ما این معامله رو انجام دادیم آیا تونستیم اون چیزی که قرار بود همونی که تو متن نوشته شده تونستیم پس بگیریم، ستاندمون رو بگیریم؟ این موضوع جدا از اونه. در واقع این تعبیری که استفاده میشد که ما چک برجام رو پاس نکردیم، یه موقع از خود بعضی دوستان نقدش این بود که چک قیمتش میتونسته بیشتر باشه اما یه چکی به هر حال گرفته شده و بعضیا قائلن که خب این مبلغش کم، اما همون مبلغ کم رو هم نتونستیم انجام بدیم. مثل خرید فروش یه ملکی، یک آپارتمانی که صورت گرفته، افرادی معتقدن که این آپارتمان قیمتش خیلی بیشتر از این هاست و طرف مقابل مبلغ کمی رو روی چک نوشته، اما چک خود برجام نقد نشده بود. و از این جهته که سیاست جمهوری اسلامی از روی کار اومدن دولت جدید همین بود که اون چک نقد نشده برجام رو حداقل نقد بکنه. یه بخشیش مال این است که خب ما مطالبات ملیمون رو بگیریم، یه بخشیش هم برمیگرده به این که این مدل از تعامل ما رو در موضع مطالبه قرار میده در مقابل غربی ها و آمریکایی ها و اروپایی ها. در واقع ما طرف برحق بودیم. 15 تا گزارش مدیر کل ثابت میکرد که ما طرفی هستیم که تعهداتمون انجام دادیم و دقیقاً اقداماتمون رو ثابت میکرد افرادی هستن که بدعهدی کردن، به تعهداتشون پایبند نبودن و مانع اجرا و رسیدن این توافق به اهدافش شدن.
پس میخوام بگم این دو تا مقوله جداه. یعنی یه موقع شما از نفس توافق انتقاداتی بهش دارید، بعضی از وجوه توافق، این که مثلا در متن توافق اسنپ بک وجود داره یا بعضی محدودیت‌های هسته‌ای رو بعضی افراد قائل بودن که ما نباید میپذیرفتیم. این یه موضوع دیگه اینه که حالا ما به هر حال وارد توافق شدیم، بیش از 3 سال اجرا شده، ولی طرف مقابل به مرحله رسیدیم که باید تعهداتش انجام بده، انجام نمیده. ما باید توی این مرحله چه کاری بکنیم؟ بیایم بگیم ما اصل توافق رو قبول نداریم، یا اینکه راه حل که انتخاب کرد جمهوری اسلامی این بود که ما این تعهد رو به نحوی پیش میبریم که ما رو در موضع مطالبه قرار بده. من به این جهت هست که الان سیاست جمهوری اسلامی رو سیاست منطقی میدونم، به این عنوان که ما یه مطالبات سابقی داریم که اینا باید وصول بشه و دولت بر این مبنا وارد مذاکرات شد و همین روش در مذاکرات بعد از دولت جدید هم ادامه پیدا کرد و همه اینها ما رو در موضع مطالبه گری قرار میده، ما رو موضع انتقاد ما به غرب رو تثبیت میکنه. بله، در حوزه عملکرد مجلس در مسئله سیاست خارجه و امنیت ملی چند تا سرفصل خیلی مهم داریم، چند تا نقاط اوج داریم که حالا اولین شاید اقدام مهم و راهبردی مجلس در همون سال 99 تصویب قانون راهبردی لغو تحریم ها بود. خود فرآیند تصویب قانون، خب خیلی ها این تصور براش ایجاد شده که بعد از ترور شهید فخریزاده مجلس به سمت یک قانونگذاری جدی در حوزه صنعت هسته‌ای رفتش. آیا این گزاره درست؟ آیا قبل از اون در همون ابتدا مجلس با دنبال قانونگذاری در این رابطه بودش؟ ببینید، ایده قانون اقدام راهبردی برای لغو تحریم ها شاید از ابتدای مجلس تو بین نماینده ها وجود داشت. اون چیزی که این رو به فعلیت در آورد و فعال کرد نزدیک شدن ما به موعد 27 مهر سال 99 بود، موعد سال 5 برجام که بر اساس اون باید تحریم تسلیحات متعارف ایران طبق قطعنامه 2231 رفع میشد و با عملکرد دولت ترامپ این پیش بینی وجود داشت که آمریکایی‌ها تلاش‌هایی رو خواهند کرد برای اینکه این دستاورد ایران رو در سال 5 برجام مانع بشن. و از همینجا خب مجلس احساس میکرد باید یه اقدام متقابلی رو طراحی بکنه و افراد مختلفی پیشنویسایی نوشتن و کمیسیون امنیت ملی من مأمور شدم که جلساتی رو برگزار کنم که این ایده ها رو به هم نزدیک کنم، ایده ها رو دریافت بکنم. افراد مختلفی پیشنهادایی داشتن و نظرات رو ما دریافت کردیم. از این جهت میخوام بگم ایده قانون اقدام راهبردی تو مراحل اولیه بیشتر واکنشی بود به مجموعه فشارهایی که آمریکایی‌ها وارد می‌کردن و داشت این فشار در موعد اکتبر در واقع سال 99 ما و معادل اون به نقطه اوج خودش برسه. مجلس این ایده رو می‌برد جلو. البته ترور شهید فخریزاده، خب میدونید ایده آمریکایی‌ها تو اکتبر کار نکرد، یعنی 27 مهر 99 نتونستن با اینکه تلاششون رو کردن که این محدودیت سازمان مللی علیه ما اجرا نشه، ولی مورد پذیرش قرار نگرفت. به تبعش ما از اون فضا ایده آمریکا مشخصا چی بودش؟ جلوگیری از نامه‌ای رو دادن به شورای امنیت که ایران رو متهم می‌کردن به بدعهدی و اعلام می‌کردن که به این دلیل ایران نباید از امتیاز رفع محدودیت تسلیحات متعارف، رفع محدودیت در تجارت تسلیحات متعارف بهره مند بشه. اما این ایده با جلساتی که 2 جلسه که شورای امنیت سازمان ملل برگزار کرد هیچ همراهی نداشت و 13 کشور موضعی گرفتن که طبق قطعنامه 2231 ایران باید از این امتیاز طبق قطعنامه همین روند ادامه پیدا بکنه و کسی نمیتونه مانع این روند بشه. ما از این مرحله عبور کردیم، اما اتفاق دیگری افتاد و اونم ترور شهید فخریزاده بود. این قانون در حال حرکت بود، داشت میرفت جلو، ثبت شده بود، در مجلس اعلام وصول شد، اما با ترور شهید فخریزاده خب یه فضای اجتماعی شکل گرفت که
جمهوری اسلامی نیاز به یک اقدام متقابل داره. مجلس شورای اسلامی، مجلس انقلابی چه نگاهی داره و این شد که این قانون رو تبدیل به یک قانون دو فوریتی کرد، در عرض یک هفته فعال کرد. البته رسیدگی به این قانون دقیقاً در مقطعی است که انتخابات در آمریکا به اوج خودش داره میرسه. انتخابات که برگزار شد، خب بحث‌های داخلی خود ایالات متحده اومد و جریانی رأی آورد که حداقل تو مواضعشون میگفتن که با شروطی ما آماده بازگشت به برجام هستیم. اینا همه موضوعاتیه که در روند رسیدگی به قانون اقدام راهبردی مد نظر ما بود، یعنی ما تحولات بیرونی رو هم میدیدیم. مثلا رأی آوردن‌های بایدن چه تأثیری رو قانون اقدام راهبردی داشت؟ این رو دقیق اگه بخوام توضیح بدم، تو فضای داخلی یه عده‌ای به وجود اومده بودن که میگفتن که هیچ اقدامی نشه در کشور چون بایدن میاد و بایدن میخواد به توافق برگرده. به تعبیری یه عده‌ای ستاد انتخاباتی برای بایدن زده بودن توی تهران و امیدوار بودن که برگرده، رسانه‌های به این دامن می‌زدن. هرچند این ادعا واقعیت هم نداشت، یعنی بایدن موضعش در موضوع توافق هسته‌ای رو یه مقاله مفصلی داره در سایت CNN منتشر کرده و اونجا میگه که اگر ایران به تعهداتش پایبند بشه و این برای ما یعنی ایالات متحده مسجل بشه، ما آماده ایم به توافق سال 2015 برگردیم. شرط شروطی برای ما میذاره. یعنی این شکلی نبود که بایدن بخواد برگرده و فردای نشستن روی کرسی ریاست جمهوری و اون اتاق بیضی بگه من به برجام برمیگردم، چون هیچ وقت هم این تو عمل این اتفاق نیفتاد. یه ملاحظه یه عده‌ای میگفتن که هیچ اقدامی نشه. ما میگفتیم که نه، ما میتونیم یه مکانیزم فعال کنیم که اگر اونا خواستن برگردن به توافق زمان داشته باشن که برگردن، اما اگر برنگشتن این شکلی نباشه که جمهوری اسلامی بدون عمل باشه. اتفاقا یه چشم‌انداز پیش روی اونها باشه که اگر به توافق برنگردن این محدودیت‌های موجود دونه دونه از جانب ایران رفع میشه. روند بدعهدی آمریکا روند تازه‌ای نبود، یعنی از همون روزی که برجام اجرایی شد ما در دوره خود اوباما شاهد تصویب قوانینی در کنگره بودیم، حالا چه در ذیل قانون بودجه یا قوانین دیگه که عملاً نقض برجام به حساب می اومد. ولی از این فضا عبور کردیم تا رسیدیم به ترامپ. شروع کرد توی بازه یک ساله موج جدیدی از تحریم ها رو آغاز کرد و گفت من میخوام از برجام خارج بشم، منتظرم که ببینم این دستاوردی داره یا نداره، که نهایتا در سال 2018 از توافق خارج شد. ذیل چه موضوعی؟ ذیل این که من یک کمپین یا یک کارزار فشار حداکثری علیه ایران به وجود میارم. تو این کارزار فشار حداکثری هر هفته، هر ماه چندین مورد تحریم به نهادهای ما اضافه میکرد. میدونی نهایتا وقتی ترامپ داشت میرفت مجموع دیزگنیشن های ما، مصادیقی از تحریم که علیه دستگاه های ما بود، تا پیش از برجام اینا حدوداً 900 تا بود و برجام 745 تاشو رفع کرده بود. این رسیده بود به نزدیک به 1600 مورد تحریم. حالا در مورد تعدادش یه عددهای مختلفی، چون بعضی از عناوین و اسامی مشابهن. یعنی ترامپ نه تنها تحریم های برجام رو برگردون، بلکه نزدیک به معادل بیش از اونها دوباره تحریم علیه ما ایجاد کرد. بخشش هم دقیقاً به این هدف بود که اگه کسی دیگه ای داره این توافق رو اجرا میکنه، اینقدر اجراش رو سخت بکنیم اونها نتونن انجام بدن. یه روندی از فشار رو آغاز کرده بود. تو ایران هم دولت یه موضعی داشت. اولی که از توافق خارج شدن، دولت وقت اعلام کرد که ما یک مزاحمی از اجرای این توافق خارج شد. هرچند این مزاحم درست مزاحمت میکرد، اما به هر حال جزء اساسی از این توافق بود. بدون آمریکایی‌ها رسیدن توافق به اهداف خودش به این راحتی ممکن نبود. گفتن ما زمان میدیم به اروپایی‌ها که اونها بیان تعهدات آمریکایی‌ها رو به عهده بگیرن. مذاکراتی هم شروع شد. 11 تا تعهد طرف آمریکایی به ما داد در مذاکراتی که در بروکسل و وین صورت گرفت و گفتن مقدمه اجرای این تعهدها هم یک مکانیزم مالی ویژه است، SPV، که در اجرا نامش شد اینستکس. این مقدمه اون 11 تعهد بود، اما اروپایی‌ها حتی به اجرای مقدمه تعهداتشون هم نرسیدن.
اینجا بود که بعد از 1 سال تقریبا از خروج آمریکا از برجام، جمهوری اسلامی گام اول کاهش تعهد رو برداشت. گام اول کاهش تعهد این بود که ما به سقف 3.67% برای غنیسازی قانع نخواهیم بود و گفتن ما از این سقف عبور خواهیم کرد. البته میدونید در عمل این گونه شد که ما حدوداً 4.1% غنیسازی میکردیم، یعنی از این خط عبور کرده بودیم اما به اندازه 1 وجب، بیشتر نه. گام 2 ماه فرصت دادیم که طرف مقابل بیاد. اینا همش در دولت قبله، پیش از آمدن مجلس 11 هم هست. 2 ماه مهلت دادیم که اگر میخوان برگردن به توافق، برنگشتن. گام دوم رو برداشتیم که گفتیم که ما در مورد ذخایر اورانیوم دیگه به سقف قبلی قائل نیستیم. گام سوم، چهارم، پنجم، چون همه اینا 2 ماه بود و طرف مقابل اقدام موثری صورت نمیداد. گام پنجم تقریبا همزمان شد با ترور حاج قاسم و حاج قاسم رو هم ترور کردن. خب جامعه یه فضای احساسی و عاطفی نسبت به حاج قاسم شکل گرفت و واکنش سنگین به آمریکایی‌ها و دولت اعلام کرد، دولت وقت که ما در موضوع هسته‌ای محدودیتی رو دیگه قبول نداریم. اینجا باز به عنوان پرانتز نکته‌ای رو بگم، محدودیت‌های برجام برای ما، برای طرف ایرانی، یکی محدودیت‌ها در حوزه هسته‌ای بود، یکی پذیرش نظارت‌های ویژه فراتر از پادمان بود. ولی در قسمت هسته‌ایش رو دولت اعلام کرد که محدودیت نداریم، هرچند گام پنجم در عمل اتفاقی نیفتاد، یعنی ما سانتریفیوژی رو اضافه نکردیم و گام عملی صورت نگرفت. تو این فضا انتخابات برگزار شد، مجلس 11 با یه رویکرد انقلابی شکل گرفت و رویکرد انقلابی یه مطالبه ای رو با خودش همراه داشت، اینی که در مقابل این روندی که شکل گرفته، یعنی هر هفته تحریم، هر هفته فشار روی منابع، محدود کردن ارتباطات ما، خب واکنش درست چیه؟ نگاه قانون اقدام راهبردی بود که ما باید از موضع منفعل که طرف مقابل اقدام بکنه، ما حالا واکنش نشون بدیم یا ندیم یا واکنشمون موثر نباشه، برگردیم به اینکه ما یه رویکرد فعال داشته باشیم. یه بار متن قانون اقدام راهبردی رو بخونید. متن قانون اقدام راهبردی دقیقاً معادله رو برعکس کرده. یعنی میاد میگه که از روزی اینکه این قانون تصویب بشه و لازم الاجرا بشه، باید جمهوری اسلامی غنیسازی در سطح 20% رو آغاز بکنه. 4.1 که در عمل وجود داشت رو 20% برسونه. یا میگن که در عرض 1 سال ما باید با یه فاصله زمانی برسیم به 1000 تا سانتریفیوژ نسل جدید. یا توی یه جای دیگه قانون مثلا 2 ماه بعد از اینکه قانون اجرا بشه، اگر به تعهداتشون برنگردن، تعهدات فراپادمانی باید متوقف بشه. یه مکانیزم ماشه از سمت ایران طراحی شده بود، یعنی مقطع تصویب قانون، 2 ماه بعد از تصویب قانون، 4 ماه بعد که باید مثلا در مورد راکتور جدیدی که ایران میخواد طراحی بکنه طرحش ارائه بشه، 5 ماه بعد میشد کارخونه اورانیوم فلزی و نهایتا 1 سال بعد که ایران باید به یه سطح جدیدی از استفاده از اورانیوم برسه. همه اینها با این مدل توی قانون اقدام راهبردی اومده که خب اگر داریم مکانیزم رو تعریف میکنیم، آیا راهی برای طرف مقابل گذاشتیم؟ ما ضمن این که داشتیم برای کشور ابزار تولید میکردیم، قدرت تولید میکردیم. قدرت عمدتاً فعال کردن برنامه هسته‌ای بود. ضمن این داشتیم میگفتیم که نه، ما راه رو نبستیم. اتفاقا میگفتیم که دولت میخواد مسیر مذاکراتشو ببره جلو، اما به مجلس گزارش بده. رفع تحریمی اگه صورت میگیره، مجلس بتونه گزارش دریافت بکنه، راستی آزمایی صورت بگیره و متقابلا مجلس مجوزی رو به دولت بده که بتونه محدودیت ایجاد بکنه. این منطق قانون اقدام راهبردیه. ما تو این طراحی این قانون واقعیت اینه که تو طراحی اولیش ایده های مختلفی بود، همون که گفتیم نفرات مختلفی بود، جلساتی رو برگزار کردیم، ولی از بخش های فنی هم کمک گرفتیم. مرکز پژوهش‌های مجلس و بعضی دوستان که در حوزه‌های فنی حتی سازمان انرژی اتمی همکاری کردن. تو جلسات بررسی از در کمیسیون از وزارت امور خارجه دعوت می‌کردیم. تو ملاحظات سیاسی هم خب گفتگوها بود.
اینجا میخوام یه نکته ای رو بگم، این که خب اقدامی در این سطح با مقاومت‌های مواجه میشد از سمت دولت. یکی از اون مقاومت‌ها این بود که اصلا در ابتدای کار یه ملاحظه این بود که آقا این موضوع جزء مصادیق امنیت ملیه و طبق قانون اساسی میتونه در اصل 176 قانون اساسی در شورای عالی امنیت ملی بررسی بشه. یه نامه مفصلی رو معاون وقت پارلمانی رئیس جمهور به مجلس نوشت و اصلا استدلال کرده بود که مجلس حق قانونگذاری در این زمینه رو نداره، که خب از دید ما استدلال قوی نبود به این جهت که اولا که ساده ترین پاسخ رو بخوام بدم این است که اصلا مجلس سالهاست که کمیسیون داره به اسم کمیسیون امنیت ملی که حالا در دوره 11 قبل از اون همون مقاطعی که خود خیلی از این آقایون هم در مجلس بودن، معنی این حرف این است که مجلس حق اظهار نظر در مسائل امنیت ملی داره. به غیر از اون چه نهادی صالح تر از نمایندگان مردم هست که بتونه در موضوعات به این مهمی تأثیر گذار باشه. در عین حال قانونگذاری ابزار خیلی دقیقی است برای مواجهه با طرف غربی. ببین غربی‌ها یه نظام سیاسی دارن که عمده اجرایاتش بر مبنای قانونه، قانون مصوب مجلس. قانون رو خیلی بهتر هضم میکنن و فهم میکنن قدرتش رو در مقابل یک بیانیه. نهادی مثل شورای عالی امنیت ملی شاید در بعضی از این کشورها وجود نداشته باشه، ولی خیلی صریح میفهمن که قانون امری است که نمیشه ازش عبور کرد، به این راحتی نمیشه شکستش و این رو دید. به این جهت قانونگذاری پاسخ محکم بود برای این کار، ولی قانون با این منطق نوشته شده بود که اولا دست جمهوری اسلامی پر بشه، چه میخواد برنامه هسته‌ایش رو ببره به پیش، این توان در این قانون هست. ببینید ما بعد از اون تو مرحله بعد از انفجار دومی که در نطنز صورت گرفت، جمهوری اسلامی تصمیم گرفت که غنی‌سازی رو سطحش رو برسونه به 60%. اما میدونید مبنای قانونی این کار دقیقاً ماده 1 قانون اقدام راهبردی که اشاره میکنه که در حال حاضر دولت باید سطح غنی‌سازی رو به 20% برسونه، اما اگر لازم بود برای موارد دیگر دولت مکلفه که این موارد الزامی رو مورد نیاز رو تأمین بکنه. تو مقطع بحثی شد که کشور به تولید ماده مولیبدن برای مواد رادیو داروها نیاز داره و خب این توی سطح بالا وقتی اورانیوم غنی‌سازی میشه این ماده مولیبدن با کیفیت بهتری تولید میشه. پس یه منطقی وجود داشت که ایران بتونه اورانیوم 60% رو غنی‌سازی بکنه. دستاورد زیادی برای کشور داشت این قانون این فرصت رو میداد که ما برنامه هسته‌ایمون رو که محدودیت براش پذیرفته بودیم، اما برای چی پذیرفته بودیم؟ ما به ازای اینکه طرف مقابل تحریم‌ها رو رفع بکنه. تحریم وقتی رفع نمیشه ما این حق رو برخورداریم که ما محدودیتی رو رعایت نکنیم. این در خود متن برجام هم هست، پاراگراف 26 و پاراگراف 36 این رو اذعان دارن که این حق برای ایران وجود داره که اگه طرف مقابل تعهداتش انجام نده اقدامی رو متقابل صورت بده، اقدام جبرانی داشته باشه. این اتفاق رخ داد، تو برنامه هسته‌ای رو به جلو رفتیم. حتی اگه کسی میخواست مذاکره بکنه این قانون بهش کمک میکرد. یعنی به شوخی یکی از دوستان میگفت که شما برای تبدیل غنی‌سازی 4.1 محدود کردنش به 3.67 بعید میدونم $1 از دلارهای مسدود شده شما رو آزاد بکنه. 4.1 با 3.67 زیاد فرق زیاد نمیکنه. اما وقتی 20 رو میخوای برسونی به 3.67 و از اون مهمتر وقتی 60 رو میخوای برسونی به 3.67 معنیش اینه که شما ابزار مهمی داری برای اینکه امتیاز بالاتر بگیری از طرف مقابل. منطق قانون این بود و قائلم به این که این قانون دست مذاکره کننده ما رو هم باز کرد. تعبیری که مقام معظم رهبری داشتن که کشور رو از حیرت و سرگردانی نجات داد در مورد این قانون، خب وجهش اینجاست، به این عنوانه که مذاکره کننده ما الان میدونست با کدوم کارتا میتونه بازی بکنه، کجا ما جلو رفتیم و کدوم برای هر کدوم از اینا باید چه محدودیتی رفع بکنه. و من فکر میکنم برای مذاکره کننده
یه فرصت خوب بود و در عین حال امکان بازگشت به توافق بر اساس این قانون وجود داره، حتی در آینده. یعنی این قانون مانع رسیدن به توافق نیست. این مکانیزم در داخلش طراحی شده چجوری توافق رو اجرا بکنیم که الان خب هرچند در موضوع مذاکرات نیستیم ولی اگه فرصتش بشه من توضیح میدم که چجوری ممکنه این اتفاق. آقای دکتر یه اشاره کوتاهی هم کردی حالا در ناظر به فضای دولت در اون زمان. طبیعتا قانونی به این مهمی بخواد به تصویب برسه نیاز به هماهنگی تمام بخشی وجود از جمله دولت. در اون برهه زمانی دولت های روحانی نظرش نسبت به این قانون چه سنگ اندازی میکرد، نظر متفاوت تری داشتش، بعداً در اجرا به چه شکلی پیش رفتش، به ویژه که مسئله شورای عالی امنیت ملی هم طبیعتا اون زمان ریاستش با رئیس جمهور بودش دیگه. قاعده کار در مجلس این است که وقتی قانونگذاری میخواد در یه حوزه‌ای صورت بگیره دستگاه‌های اجرایی مرتبط با اون دعوت میشن و خب این قانون هم به این جهت که قانون مهمی بود ما هم از سازمان انرژی اتمی هم وزارت امور خارجه در جلساتمون دعوت میکردیم که نظرات اونها رو بشنویم. البته خب نظرات دستگاه‌های اجرایی یک نظر مشورتی مؤثر هستند ولی نمایندگان در رأی‌دهی خودشون آزادن و قانونگذاری حوزه اختیار اختصاصی مجلس شورای اسلامی است. به این جهت تو جلسات ما با دوستان گفتگو داشتیم. دولت وقت از جنبه سیاسی و فنیش دو تا نگاه داشتن. بخش‌های فنی با قانون عمدتاً همراهی می‌کردن. سازمان انرژی اتمی. بله. البته ملاحظات سیاسیشون رو من متوجه بودم ولی از لحاظ فنی براشون استقبال می‌کردن چون به اینها فرصت فعالیت میداد. و اما در حوزه سیاسی بله دولت با نگاه در قانون مخالف بود. این رو هم به صراحت میگفت، یعنی تو جلسات ابراز مخالفت می‌کردند و با نگاهی که قانون برش حاکم بود جلو نمی‌رفت. هرچند ما اختلاف تحلیل داشتیم. چرا مخالفتش ریشه در چی دوستان یک امیدی داشتن که میتونن برجام رو با نزدیک شدن به دولت بایدن احیا بکنن. هرچند ما قائل بودیم که بایدن اصلا همچین حرفی نزده که من میخوام برگردم و در عمل هم بعداً این ثابت شد که اتفاقا دولت بایدن در حفظ تحریم‌ها خیلی مقاومت میکنه. این اصلا همین که مذاکرات طولانی شد از ابتدای 1400 تا تقریبا مرداد و شهریور 1401 مذاکرات طول میکشید دقیقاً به دلیل مقاومت دولت بایدن برای حفظ تحریم‌ها بود. دولت بایدن میگفت من از کمپین فشار حداکثری عبور کردم، این کمپین شکست خورده است، ولی این کمپین یه اجزایی داشت از جمله تحریم ها در مورد رفع هر کدوم از این تحریم ها مقاومت میکرد. یعنی اولین چالشی که حالا تو بحث‌های دیگه شما هم احتمالاً تو موضوع مذاکرات هست اینه که خب اینا میگفتن ما برمیگردیم به متن برجام و اون 745 تا مصداقی که گفتن و 6 حوزه کلان تحریمی اینا رو رفع میکنیم، باشه تو متن برجام هست رفع میکنیم. بعد میگفتیم که خب پس این دو حوزه کلان که دو تا تحریم های موضوعی که ترامپ اضافه کرد و حدود 800 تا دزیگنیشن دیگه که باز ترامپ به اون 745 تا اضافه کرد، اینا چی میشن؟ گفتن نه اینا که در متن برجام نیومده که. گفتیم مثلا این برجام اجرایی نمیشه در مدلی که شما میگید با وجود این تحریم ها. دونه دونه سر این تحریم ها مذاکره شده، حتی در همون 6 دور اولی که آقای عراقچی و دولت آقای روحانی مدیریت میکردن مذاکرات، سر همین که این مصادیق تحریمی چجوری رفع بشه. امید تو مقطع به نظرم یه خوشخیالی بود که شکل گرفته بود که ما میتونیم توافق رو بدون اعمال فشار به طرف مقابل احیا بکنیم. ما برای این هم مواضع طرفای آمریکایی رو داشتیم که مطابقا این فشار طرف مال سر لج میندازه یا گار. اولین نکته این بود که میگفتن شما اجازه بدید دولت بایدن بیاد مستقر بشه که قانون این فرصت رو میده. یعنی مهمترین بخش قانون که مربوط به رفع محدودیت‌های توقف نظارت‌های فراپادمانی هست
که 2 ماه بعد از اجرای قانونه، دقیقاً در مقطعی اجرایی میشه و عملیاتی میشه که 35 روز از دولت بایدن گذشته. یکی از چیزایی که همیشه صحبتش این بود که میگفتن بایدن میخواد برگرده. گفتیم خیلی خوب، همونطوری که ترامپ با یه دستور اجرایی از توافق خارج شد، بایدن هم میتونه با یه دستور اجرایی به توافق برگرده. خب اما هیچ وقت این اتفاق رخ نداد. یعنی بایدن حاضر نبود این دستور اجرایی بده، چون خودش توی اون مقاله مفصلش پیش از انتخابات تو CNN گفته بود اول طرف ایرانی باید تعهداتشو برگرده. یه زیاده خواهی مضاعف از جانب آمریکایی‌ها به این عنوان که با اینکه اونا بودن توافق رو نقض کرده بودن، با اینکه اونا بودن مانع اجرای توافق شدن، اما میگفتن طرف ایرانی این اقدامات جبرانیشو برگردونه، بعد ما میایم وارد توافق میشیم. الان اون موقع دولت وقت حاضر رو برای اینکه حسنیتش خودش رو به بایدن اثبات بکنه، اون غنیسازی رو به همون سطح 36.7% هم برگردونه. ببینید دولت قبل تو اون مقطع نه اینکه این ایده رو پذیرفته باشه، شاید امیدوار بودن که بایدن خودش به جهت اینکه تو اعلام کرده که کمپین فشار حداکثری شکست خورده، خودش برگرده به توافق. خب از دید ما یه تحلیل غیر دقیق در مورد تحولات سیاست داخلی در آمریکا بود و این شکلی نیست که کسی که خودش تو مواضعش تو انتخابات چیزای دیگه ای گفته بیاد یه کاری رو بکنه که چون کسانی در ایران فکر میکنن این درسته اون اتفاق بیفته. ولی با این حال اجرای ماده 6 قانون و اون بخشی از قانون که توقف نظارت‌های فراپادمانی رو صحبت میکنه به نحوی صورت گرفت که 35 روز از آمدن بایدن در اتاق بیضی گذشته بود و بعد یعنی بایدن این فرصت رو داشت اگر همچین کاری میخواست بکنه. یعنی در واقع ما به تاریخ یه فرصت دادیم که بعدها این پیش نیاد که بایدن میخواست روز اول نمیدونم ورودش به اتاق بیضی این برگه رو امضا بکنه و امضا نکرده باشه. گفتگوها تو همون مقطع با نگاه‌های مختلفی جریان داشت. مجلس قائل بود که تیم مذاکره کننده فارغ از اینکه کدوم دولت میره مذاکره میکنه باید ابزار و برگ مذاکراتی داشته باشه و این برگ مذاکراتی جز با فعال کردن بخشی از برنامه هسته‌ای به وجود نمی اومد. بله، یکی از نکاتی که همواره مطرح میشه، حالا شما یک ریشه‌ایشو گفتین نسبت این خوشبینی که نسبت به بایدن وجود داشت، ولی مسئله احیای برجام در اسفند 99 بود. این گزارا مشخصهای روحانی بارها این رو مطرح کردن، اخیراً هم دوره در یکی از مصاحبه‌های مطبوعاتی خودش این موضوع رو طرح کرد و این صرفاً شاید ناشی از یک خوشبینی مضاعف داشته، چون اسفند 99 فکر کنم قانون راهبردی حتی ابلاغ هم شده و از اجرای شدنش هم بر گذشته بودش. این خوشبینیه و این گزاره از کجا نشأت میگیره؟ آیا واقعا واقع بینانه بوده؟ منم چند بار تو رسانه و اینها این سوال مطرح کردم که این اسفند 99 ما میتوانستیم برجام رو احیا بکنیم از کجا اومده؟ چون بایدن میدونید 1 بهمن اومد نشست در کاخ سفید و انتخابات رو برده بود، تو ژانویه مراسم تحلیف برگزار شد و از 1 بهمن نشست. این که فکر میکردن که تو اسفند میشه این کارو کرد، من نمیدونم این از کجا آمده. و نکته دقیق تر اینه ما مذاکرات رو برای بازگشت به توافق و رفع تحریم ها از 13/1400 آغاز کردیم. یک جلسه وبیناری برگزار شد که بین نماینده ایران و هماهنگ کننده اروپایی روز دقیقاً 13 فروردین سال 1400 اولین جلسه مذاکراتی برگزار شد. دوستان اگه فکر میکنن میشد توافق رو احیا کرد به ما بگن آیا بین بهمن تا پایان اسفند 99 اصلا مذاکره‌ای وجود داشته؟ بالاخره مذاکره چارچوباش روشنه، نهادهای نظام در جریان قرار میگیرن، یه اتفاقاتی گزارش‌های میاد، رسانه‌ها در جریان قرار میگیرن. این بازه زمانی 2 ماهه از کجاست؟ چون مذاکرات اصلا از فروردین 1400 شروع شده
چجوری کسی ممکنه بگه من اسفند سال 99 میتونستم توافق رو احیا بکنم؟ ببینید احیای توافق هم مسئلهش در ایران نبوده. عرض کردم جمع‌بندی نظام جمهوری اسلامی در سالهای اخیر علیرغمی که بخش‌هایی از نظام نقد داشتن به توافق سال 2015 یا هم برجام، این بود که خب توافق باید به نحوی اجرا بشه که منافع ما تامین بشه. الان که مرحله است که ما باید امتیازاتمون رو بگیریم، خب بریم به سمت اجراش. ما هیچ وقت مانع دستیابی به توافق نبودیم. اون که در احیاء توافق تعلل کرد طرف آمریکایی بود. حالا کسانی در داخل ایران پیدا میشن میگن که نه مثلا میشد در اسفند 99 اینو اجرا کرد، احیا کرد، که خب نمیدونم بر چه مبنایی میگن. بیشتر من برداشتم اینه که یه ادعای تبلیغاتیه که پشتوانه‌ای نداره. یعنی بالاخره یه نشانه‌ای باید صورت وجود داشته باشه، طرف آمریکایی گفته باشه من میخوام در اسفند برگردم به توافق، یا مذاکره‌ای کرده باشن که خب اینا هیچ کجا اسنادی یا مذاکراتی در جریان نبوده. حالا آخرین سوالی که در این بخش میخوام بپرسم، در میان این گزاره رو خیلی پررنگ بودش که چند پیشنهاد برای این قانون اقدام راهبردی مطرح شده بودش و در این فرایند بررسی، البته من پیشتر این سوالو پرسیدم چون پاسخ ندادید مجددا مطرح میکنم، در میان این پیشنهادات آیا این چیزی که به تصویب رسید کاملترین و مهمترین بود و چرا این مورد پذیرش قرار گرفت؟ من یه توضیح دادم. ایده هایی وجود داشت و کمیته ای رو ما برگزار کردیم، از دوستان صاحب نظر دعوت می‌کردیم. یعنی بعضی افراد وجود داشتن میگفتن اگر مثلا در مهر 1399 تحریم تسلیحاتی ایران رفع نشد، تسلیحات متعارف، در شورای امنیت سازمان ملل ایران از NPT خارج بشه. کسانی بودن که میگفتن که ما پروتکل الحاقی رو متوقف کنیم، اجراش رو. ما جلساتی رو برگزار کردیم، دیدگاه‌های دوستان رو گرفتیم و بردیمش به سمت اینکه گزاره‌های فنی رو تقویت بکنیم. چون نوشتن قانون اتفاقاً افراد زیادی دخیل شدن، افراد فنی، یعنی مرکز پژوهش‌های مجلس رو عرض کردم، بعضی دستگاه‌هایی که اطلاعات فنی داشتن اومدن و هی به قنای قانون می‌افزودن و نهایتاً هم طرح اومد در داخل کمیسیون امنیت ملی. یکی از پشتوانه‌های این طرح این بود که این موضوع در شورای عالی امنیت ملی هم بحث شده بود که مجلس یک اقدام حقوقی بکند برای حمایت از مذاکره کنندگان. با این کلیت اونجا مورد تصویب قرار گرفته بود و از این جهت شورای عالی امنیت ملی که دولت آقای روحانی معتقد بودش، دوره آقای روحانی مجلس از حمایت کلان شورای عالی امنیت ملی برخوردار بود و اگه حضور ذهن داشته باشید یه مقطعی خب قانون وقتی تصویب شد سر یک ماده شورای نگهبان موضوع رو برگردون به مجلس، استنادش به نظر دبیرخانه شورای عالی امنیت ملی و تو این فضا خب دبیرخانه یک بیانیه هم تو همون مقطع داد و از قانون حمایت کرد و اون رو در جهت رویکرد کلان شورای عالی معرفی کرد. این دوگانگی نیستش با اون، چون شورای عالی امنیت به هر حال ریاستش در روز آقای روحانی بودش، با اون فضایی که گفته بودند باید بعد از مصوب شدن قانون گفته این قانون خوب نیستش و اصلا وظیفه قانونگذاری با شورای، همون استدلالی که گفتیم آن حقوقی ریاست جمهوری مطرح کردن. ببینید عرض کردم اولا که حالا درست رئیس جمهور رئیس شورای عالی است، ولی این به معنای نیست که اعضای شورای عالی حق رأی ندارن و دارن رأیشون رو باید هر چیزی رئیس بگه همون انجام بشه. فرایندی در مورد شورای عالی امنیت ملی هست که خب اعضا بخششون دولتی نیستند و نظرات دیگه‌ای دارن و نهایتاً هم شورا مصوباتش به وقتی قانونی است که به تایید مقام معظم رهبری هم برسه طبق اصل 176 قانون اساسی. اصل اقدام مجلس یک اقدام حقوقی برای تقویت موضع ایران مورد حمایت شورای عالی امنیت ملی بود. در بعدها در مواضع دبیرخونه هم این روشن شد، چون دبیرخونه مأموریتش پیگیری مصوبات شورای عالی است. اما شخص رئیس جمهور به هر حال بعدها نگاهش این بود که قانون از دید ایشون قانون خوبی نیست و موضع گرفت علیهش
ولی به هر حال قانون تصویب شده بود و قانون برای دولت لازم الاجرا بود. مذاکره کننده های ما هم که بعد از اون رفتن، همون در مقطعی که در دولت آقای روحانی هستیم که مسئول تیم آقای عراقچی بود، یکی از موضوعاتی که در مجلس ایشون، خب ما یکی از سنتایی که در مجلس 11 هم داشتیم میگه در هر دور مذاکرات هستی، چه آقای عراقچی رئیس بود، چه تیم مذاکره کننده رو اداره میکرد، چه آقای باقری رئیس تیم مذاکره کننده، وقتی میومد تهران دعوت میشد کمیسیون امنیت ملی و گزارش میداد. و یکی از نکاتی که خب تو گزارش‌های اولیه، یعنی از همون 1400 دریافت می‌کردیم، این بود که تیم مذاکره کننده تأکید می‌کرد که این یک قانونه و باید اجرا بشه. خب طرف‌های غربی خیلی ملاحظه داشتن در مورد این قانون و میگفتن این قانونه و شما معنی قانون رو در نظام حکمرانی خودتون هم خوب درک می‌کنید. این قانون باید اجرا بشه، اما راهش اینه شما تحریم ها رو رفع بکنید، اقدامی رو صورت بدید که ما بتونیم راستی آزمایی بکنیم و ما گزارش این رو به مجلسمون بدیم. مجلسمون به ما مجوز خواهد داد که بریم به سمت احیای توافق. این بود تو روند مذاکرات. پس موضع آقای رئیس جمهور در اون مقطع رو و موضع شخص رئیس جمهور و موضع به هر حال بخش سیاسی دولت میگه. یه بخشی هم، یه نکته هم اینجا پررنگ دیگه. یه عده‌ای، یعنی این اختلافات اصلا مطرح بوده که بین نظر آقای شمخانی معاون دبیر وقتی شورای عالی امنیت ملی و نظر رئیس جمهور. خیلی آقای شمخانی رو مخالف برجام میدونستن، یا میگفتن اصلا مجموع رفتارهای ایشون از همون ابتدا، از ابتدای مذاکره در دولت‌های روحانی هم در سال 93-94 شمخانی این نگاه رو داشتن. این اختلاف نظر ماحصل به نظر شما اون تفاوت دیدگاه های شمخانی و آقای روحانی نسبت به برجام میتونه باشه؟ من واقعیتش در جریان و اختلاف نظرهای دیگه این دو نفر نیستم که بخوام بگم که اینا حتما موضوعات کاری بینشون بوده، حوزه نبوده که من توش فعالیت داشته باشم در جریان قرار بگیرم. ولی این نکته رو داریم که بعد از تصویب قانون دبیرخانه بیانیه داد و از این قانون حمایت کرد. خب رئیس جمهور به عنوان رئیس قبول نداشت، اما خب میدونید آقای شمخانی همزمان هم نماینده مقام معظم رهبری، یکی از نمایندگان مقام معظم رهبری در شورای عالی بود، یعنی حق رأی مستقلی داشت. در این حال دبیرخونه رو اداره میکرد. کار دبیرخونه هم پیگیری مصوبات خود شورای عالی است، یعنی مصوبات وقتی روندش تکمیل میشه. و قانون اقدام راهبردی این پشتوانه رو داشت که مجلس یک اقدام برای حمایت از تقویت موضع جمهوری اسلامی ایران داشته باشه. میان صحبتاتون فرمودید که به هر حال اون چیزی که در مذاکرات میگذشت رو مجلس کاملا بررسی میکرد. خب ما دوره 1 تا 6 مذاکرات وین رو تا همون سال 1400 در دوره های روحانی داشتیم با سرپرستی های عراقچی. یکی از نکات واقعا که اینم چند بار تکرار شده این هستش که در پایان مذاکرات 6 توافق آماده بود، فقط مونده بود به یک امضا که اون امضا هم چون در دیگه پایان دولت آقای روحانی بود گذاشتن تشریفاتش بعداً انجام بشه. یعنی آقای روحانی اینا اصلا بارها مطرح کرد که یکی از چیزهایی که من تحویل دولت بعدی دادم همین برجام آماده به امضا شدن بودش. آیا واقعا ما در پایان مذاکرات وین 6 در این نقطه قرار داشتیم و در وین 6 به هر حال مسائلی مطرح می شدش که آقای عراقچی مستقلاً بدون هماهنگی با نهادهای بالاتر از جمله شورای عالی امنیت ملی و غیره یک سری امتیازاتی شفاهن یا قولهای شفاهن مطرح کرده؟ اصلا جایگاه ما در وین 6 کجا بودش؟ ما عقب نشینی کرده بودیم، در جای خوب مذاکرات قرار داشتیم، یا دوچار اصلا یک گفتگوهای فرسایشی شده بودیم بدون داشتن هیچگونه دستاورد؟ چند تا موضوع رو با هم گفتید. من حالا باید سعی کنم اینا رو تفکیک کنم و بگم که تو هر کدوم چه میدونن. مذاکرات از فروردین 1400 شروع شد و تا تقریبا شهریور 1400 یا مرداد و شهریور 1400 با مدیریت آقای عراقچی
6 دورش برقرار شد و یه وقفه ای افتاد شاید نزدیک 3 ماه که دولت جدید مستقر بشه و مسئول تیم مذاکرات آقای باقری شد. خب 6 دور مذاکره شد و نکات پایه‌ای کمیته‌های 2 تا کمیته تشکیل شد، کمیته رفع تحریم، کمیته اقدامات هسته‌ای و کنار اونها بعداً کمیته سومی شکل گرفت به نام کمیته زمانبندی که حالا موضوع جدایی است، در مورد متن میخوام عرض بکنم. همونطور که گفتم چالش اصلی حداقل از دید جمهوری اسلامی ایران این بود که ببینید تعهدات هسته‌ای ما در برجام خیلی تعهدات روشنیه، یعنی معلومه چه حد از غنیسازی با چه نوع سانتریفیوژی در چه نقطه‌ای ما باید انجام بدیم و غیر از این تقریبا همه غیر قانونی. ولی تعهدات طرف مقابل تا حدودی یه ابهامی داشت که اصلا این شاید تو اجرای برجام این مسئله ایجاد میکرد که ما انتظار داشتیم که همونقدر که اقدامات ایران به شفافی صورت میگرفت و بعد هم نهادی وجود داشت اون رو راستی آزمایی میکرد، اقدامات طرف مقابل هم اینجوری باشه، یعنی اونا هم شفاف تحریم رو رفع کنن و بعدم راستی آزمایی بشه که در عمل هم تحریم رفع شده، نه اینکه روی کاغذ مونده. این قسمت دوم خب برای ما مهمتر بود و از این جهت کمیته تحریم خیلی کمیته پیچیده تری بود. این رو بذارید کنار این که با مقاومت آمریکایی‌ها مواجه شدیم. آمریکایی‌ها داخل تیم مذاکرات نبودن به این جهت که عضو توافق نبودن. اروپایی‌ها باید از طرف اونها صحبت می‌کردن، کاغذ میدادن یا با اونها جلسه می‌ذاشتن میومدن با ما گفتگو می‌کردن که بتونن در مورد هر تحریمی مقاومت می‌کردن. میگفتن این تحریم هسته‌ای نیست، این تحریم این قسمتش هسته‌ای مربوطه، این قسمتش نمیشه، ما اینو رفع نمی‌کنیم. استدلالای جالبی هم بود، یعنی یکی از چیزا که ما میگفتیم مثلا ترامپ نوشته در مثلا رفع یک تحریم خاص که میگه من این رو دارم ایجاد میکنم این تحریم رو که مانع اجرای برجام بشن. حالا با عنوان تحریم رو با عنوان مثلا اقدامات منطقه‌ای ایران گذاشته بود یا تحریم رو به دلیل موضوعات حقوق بشر ایران وارد کرده. خب ما یه منطق کلی رو در مذاکرات شروع کردیم جا انداختن. جمهوری اسلامی کلانش از تهران بالاخره این ایده شکل گرفت و تیم مذاکره کننده اونم اینه که تحریم اگه به نحوی باید رفع بشه که انتفاع اقتصادی ایران رو تضمین بکنه. ما دنبال رفع تحریم کاغذی نیستیم، یعنی واقعا باید بشه تجارت صورت بگیره، ایران از منافع اقتصادی اون تحریم رفع تحریم برخوردار بشه و این جز در سایه راستی آزمایی و رفع بخشی از این تحریمایی که شما دارید میگید که حالا اسمش هسته‌ای نیست، اسمش منطقه‌ای، ادعای نمیدونم تسلیحاتی حقوق بشری یا امثال ذالک، اینها باید رفع بشه وگرنه هیچ انتفاعی صورت نمیگیره. مذاکرات جلو رفت، 6 دور مذاکره رسید و از دید بعضی از دوستان به نتیجه نزدیک شده بود، اما این نبود که آماده امضا باشه. این رو من تأکید میکنم که آماده امضا نبود. حتی تو دور ششم هم یکی از حرف‌ها این بود که باز هم مواردی مونده، باقی مونده، اما ما باید اول دستور کار رو روشن کنیم که توافق رو با این نحو میخوایم یا نمیخوایم. یکی از ابعاد ماجرا این بود که اروپایی‌ها با هدایت آمریکایی‌ها یه خواسته داشتن، اون هم وجود یک بیانیه بین وزرا بود جدا از متن تصمیم مشترک، چون قرار بود متن یه چیزی شکل بگیره. وقتی مذاکرات صورت میگرفت یه سندی آماده بشه به نام تصمیم کمیسیون مشترک اجرای برجام، یعنی اعضای 4+1 که آقا هر طرف چه کاری میکنه که برگردیم به توافق 2015 که این سندی است که تقریبا 20 و چند صفحه شد، 27 صفحه و تا آخرم این سند مبنای سند اصلی بود. کنار این طرف غربی خواسته ای رو داشت، میگفت یک بیانیه بین وزرا امضا بشه جدا از این سند که این چون موضوعاتش لزوما به کمیسیون مشترک ربط نداشت. در اون بیانیه انتظار داشتن که ما یک مذاکرات و گفتگوهایی رو در ادامه مذاکرات برجامی انجام بدیم. بهش میگفتن follow on talks، گفتگوهای در ادامه، که بر اساس اون در واقع در یه بندش به نوعی نوشته شده بود که در
مسائل منطقه‌ای ایران طرف گفتگوی غربی ها قرار بگیره. خب این جزء خطوط قرمز مذاکرات بود که ما نمیتونیم، اصلا موضوع مذاکرات مباحث هسته‌ای است، ربطی به مسائل منطقه و مسائل امنیتی نداره، ولی این خواسته اونها بود، روش هم اصرار داشتن. و جالب این که بعضی از تحریم ها که حالا بعضی ها میگفتن که ما اینا رو در قبل مذاکره کردیم برای رفعش، منوط شده بود به انجام این مذاکره، به این گفتگوی فالوآن، که خب میدونید یکی از تغییراتی که از دور ششم به رفع از تحریم ها که منوط شده، مثلا همین رفع تحریم سپاه و غیره که مطرح میشه، یکی از دستور اجرایی ها که دستور اجرایی بود که ترامپ امضا کرده بود، طرف آمریکایی میگفت که من فقط در صورت این رو رفع میکنم. ادعای اونا این بود که این هسته‌ای نیست، هرچند از دید ما مانع انتفاع اقتصادی ایران از رفع تحریم های هسته‌ای بود، ولی میگفتن که ما این رو فقط در صورتی رفع میکنیم که شما این ماده رو در بیانیه وزرا قرار بدید. حالا بعضی هم تو گزارشایی که میدادن میگفتن که ما اینو رفتیم رفعش کردیم، تو چیزی رو جاش پذیرفته بودن که خب اصلا قابل پذیرش نبود. عرض کردم یکی از تغییراتی که بعد از دور ششم شد اینه که اصلا بیانیه وزرا منتفی شد. یعنی اون تو دور ششم عراقچی شفاهن پذیرفته بودن همچین چیزی، پیشنهادش رو دریافت کرده بود. من چون در خود مذاکرات نبودم نمیتونم بگم که پذیرفته بودن، اما این پیشنهاد دریافت شده بود که اینها میگن اگه تحریم رفع یکی از دستور اجرایی ها رو میخواید، باید خدمت شما عرضم که این گفتگوهای فالوآن رو بپذیرید. خب تصمیم گیری در این موضوعات خیلی تصمیم مهمی بود. یه دولت جدیدی اومده بود، هنوز مستقر نشده بود، مجلس هم یک قانونی داشت. یکی از ایده های شکل گرفت این بود که یک کمیته تطبیق شکل بگیره. کار کمیته تطبیق چی بود؟ کار کمیته تطبیق این بود که دستاورد مذاکرات رو با قانون اقدام راهبردی و سیاست‌های کلان نظام که عمدتاً مواضعی بود که مقام معظم رهبری می‌گرفتن مورد بررسی قرار بدن. یک کمیته سه جانبه، یعنی تیم مذاکره کننده و که از دولت وقت بودن، 2 نفر نماینده از مجلس و 2 نفر از دولت منتخب که خب هنوز مستقر نشده بود، چون آثار این توافق هرچی بود به دولت بعد میرسید. کمیته تطبیق جلساتی رو تشکیل داد و گزارشی رو تهیه کرد و ارزیابی کمیته تحقیق این بود که اون خواسته های اساسی جمهوری اسلامی در مذاکرات هنوز تأمین نشده و به همین جهت یه فاصله زمانی شکل گرفت که خب دولت تصمیم گرفت که مذاکرات رو دولت 13 خودش ادامه بده. یه 3 ماه زمان برد که یه تغییرات داخلی در تیم مذاکرات شکل بگیره که ما بعد از اون مذاکرات رو از سر گرفتیم، این دفعه با هدایت آقای باقری. این دور 7 و 8 که به هر حال طولانی هم شد و شکل گرفت، به یه سندی نزدیک شد که در واقع اون بعد از ادامه مذاکرات تا مرداد 1401 که از دید من همه مشکل مذاکرات این بود که آمریکایی‌ها همچنان میخوان جز این تحریم ها و دزیگنیشن ها رو سعی میکنن یه بخشیشو نگه دارن، به بهانه اینکه این هسته‌ای نیست، به بهانه اینکه ما برای این موضوع امتیاز میخوایم. خب اینا مورد پذیرش قرار نمیگرفت. مذاکرات طولانی شد ولی به هر حال به یه متنی نزدیک شدیم و ما تو شهریور 1400 یک متنی معروف بعضی موقع توی گفتگوها رد و بدل میشه به نام سند سپتامبر که جز یک مورد تقریبا بقیه متن تمام شده بود. اون مورد هم برمیگشت به نوع همکاری های ایران و آژانس. میدونید یه ادعایی رو سرویس رژیم صهیونیستی ایجاد کرد که ایران فعالیت‌های هسته‌ای غیر از در مکان‌های اعلام شده داشته که به این میگن که outstanding issues، موضوعات باقی مونده بین ایران و آژانس، که خب اینم مکانیزمی وجود داشت براش. ما قائل بودیم به این که خب این پرونده اصل ساختارش سیاسیه
خلاف رویه‌های آژانسی که مبتنی بر داده‌های یک بار آژانس تایید کرده بود قبل از این صلح‌آمیز بودن اون موضوع دیگری بود، مرتبط هستند ولی لزوما عیناً یکی نیستن. تو این موضوع انتظار ما این بود که طرف‌های توافق کننده با ایران شبیه سال 2015 کمک بکنن به اینکه آژانس این پرونده رو ببنده. میدونید آژانس یه ساختار فنی داره، دبیرخونه است و دبیرخونه میره گزارشش رو میگیره و میره مکان رو میبینه، ارزیابیاشو میکنه، ولی تصمیم گیری سیاسی به بورد آف گاورنر، شورای حکام مربوط میشه. شورای حکام جاییه که این کشورهای غربی توش نفوذ زیادی دارن و یکی انتظارات ما این بود که کمک کنن این پرونده بعد از همکاری ایران بسته بشه. طرف مقابل میگفت نه این موضوع مستقله و این یه کمی طولانی کرد، پیچیده کرد موضوعات رو. اما من قائلم به این که پشت صحنه ماجرای تحلیل سیاسی دیگری بود. انتخابات میان دوره کنگره آمریکا نزدیک بود، تو آبان همون سال داشت انجام میشد. انتخابات رژیم صهیونیستی ابتدای آبان بود و فشار سنگینی صهیونیست‌ها میذاشتن و میگفتن دستیابی به توافق با ایران به نفع جناحایی از رژیم صهیونیستی نیست و فضای سیاسی اونا رو تغییر میده. یه فشاری لابی‌های صهیونیستی شروع کردن، انجام دادن. عرضم این است که ما به توافق خیلی نزدیک شده بودیم. با کار کوچکی توی 1401 پایان تابستان 1401 میتونستیم به خروجی برسیم، اما این طرف مقابل بود که تعلل کرد و خب تأخیر آفات به غیر از این که انتخابات در پیش بود، در ایران اغتشاشات صورت گرفت و یه تحلیل غلطی برای غربی‌ها شکل گرفت. یعنی فضای رسانه‌ای رو دامن زدن که مواضع تندی رو گرفتن. یه تحلیلی که مثلا تحول سیاسی در ایران در پیش رو هست، اینا رو یه کمی به تعلل وادار کرد. بعد هم پررنگ شدن موضوع اوکراین و امثال ذالک کلا ما رو از این مسیر دور کرد، علیرغم اینکه ارتباطات برقرار بود و جمهوری اسلامی موضعش همین بود که بیایید این سند رو تکمیل بکنیم. اما خب اراده طرف مقابل نبود و ایران هم مسیرهای جایگزین خودش رو به پیش برده بود. یعنی ما تو همون مقطع به خب رئیس جمهور یه سفر مهمی رو برای پیشبرد سند 25 ساله به چین داشتن، بعدش بحث عضویت ایران در سازمان همکاری شانگهای و بریکس و اینها پیش اومد که این نشون میده که خب در سیاست خارجی ایران یه مسیر جایگزین وجود داره. یعنی ما ضمن اینکه مسیر رفع تحریم ها رو داریم پیگیری میکنیم، اما این مسیر جایگزین رو هم به وجود آوردیم برای اینکه اقتصاد کشور فقط متکی به اقدامات طرف‌های غربی نباشه، بلکه بتونیم کار رو به نتیجه هم برسونیم. آقای دکتر، در رابطه با انجام مذاکرات در دولت‌های رئیسی، خب شما یک مورد اختلافی رو مطرح کردید. از اون سمت خیلی من خودم اون زمان خب کار خبر رو می‌کردم و خبرنگارم، یادم حتی در اسفند 1400 خب خیلی هم میگفتن دیگه آماده باشیم و برای اعلام توافق همه چی مهیاست و اصلا خبرنگاران تو این فضا خیلی آمادگی ذهنی از قبل داشت. اصلا جلسات توجیهی هم گرفته میشد برای زمان اعلام توافق. گفتم خب جمهوری اسلامی و حاکمیت به این جنبندی رسیده بودش که باز هم امتیازات بیشتری از طرف غربی میشه گرفت و این کشدار شدن توافق ضربه زدش تا مرداد 1402 به این فضا. حالا شما به طور کامل این رو توضیح دادید که مورد اختلافی که باقی مونده چه مسئله‌ای بودش، اما نکته‌ای که هستش الان ما یک سند سپتامبر داریم و از مرداد 1401 تا به الان خیلی تغییرات چه در سطح منطقه چه در داخل کشور ما رخ داده. آیا واقعا همچنان فکر کنم این چشم انداز برای احیای برجام وجود داره از سند سپتامبر به بعد؟ یعنی ما برجام رو باید یک قرارداد تموم شده بدونیم و یک تحلیل هم این هستش اصلا پایان برجام تمام شده است، اما
توسط طرفین از جمله جمهوری اسلامی به این دلیل پایان برجام به طور رسمی اعلام نمیشه که اون ترس از فعال شدن مکانیسم ماشه و فرآیند اسنپ بک وجود داره. به این خاطر ما تو این فضا تعلیق نگه داشتیم. من بخشی از این تاریخ‌ها رو اصلاح بکنم. ببینید ما در تابستان 1401 بود که به توافق خیلی نزدیک شدیم. بعضی موضوعات حل و فصل شدن که اینا موضوعات مهمی بودن برای جمهوری اسلامی. یکی بحث تضمین ها بود. ما تضمین می‌خواستیم به این چیزی بود که تو متن قبلی برای طرف ایرانی دیده نشده که آقا اگه تحریم ها رفع نشد ایران چه حقوقی برخورده. یا یه موضوعی که به وجود اومده بود در اجرای برجام به نام تسری تحریم ها. یکی از کارهایی که اینا کرده بودن این بود که مثلا میگفتن فلان نهاد ایرانی تحت تحریمه. بعد این نهاد رو میگفتن این بخش اقتصادی داره، بعد یه شرکتی داره، این شرکتش با یه شرکت دیگه کار اقتصادی میکنه. امری که بالاخره مرسومه. کار اقتصادی که میکنه اون شرکت وابسته تحریم میشد. عین یه ویروس این ادامه پیدا میشد که شرکت بعدی که میومد با این شرکت همکار بخشای ما مثلا کار میکرد اونم تحریم ذیل تحریم قرار میگرفت، دیگه نمیشد باش کار کرد. به تبعش کل بخش اقتصادی ایران رو میخواستن پوشش بدن. تسری تحریم‌ها جزو چیزایی بود که تو تابستان 1401 مشکلش رفع شد و طرف مقابل حاضر شد که یه روشی رو بپذیره. خب این حالا روزی که سند موجود منتشر بشه حتما مخاطبان خواهند دید. بخشش رسانه‌ای هم شد. بعضی از جلساتی که حالا تو نهادها برگزار شد و اینها و یه گفتگوهایی که مقامات مذاکره کننده ما داشتن اینا رسانه‌ای هم شد. ما دستاوردهایی داشتیم، یعنی نسبت به سال قبل متن توافق متن به نظرم تو دستاوردهای بهتری قرار گرفت. تو این فضا درسته اقداماتی هم تو کشور صورت گرفت برای اینکه فضا آماده بشه برای اینکه ما اعلام بکنیم که به چه دستاوردی رسیدیم. شورای عالی امنیت ملی فعال شد، جلساتی با مجلس گذاشته شد، رسانه‌ها رو مطلع کردن و رفتیم جلوتر. ولی گفتم اون اتفاق یک موضوع باقی مونده با تحلیل سیاسی که میگفتن الان زمان خوبی نیست برای رسیدن به توافق باعث شد که این ماجرا تطویل پیدا کنه. تو طولانی شدنش موضوعات جدیدی هی بر این بار میشد، یعنی بحث‌های حقوق بشری که موضوع تحولات سال 401 بود، خب اینا اضافه شده به یه مسئله تبدیل شده بود. یا ادعاهایی که مطرح شد در مورد دخالت ایران در جنگ اوکراین. ما یه موضع ثابتی رو داشتیم در همه این سالها که موضوع برجام مربوط به متن خود برجام و تو این چارچوب هنوز هم داریم همین رو میگیم. یعنی میگیم که شما در مورد اون سند دارید مذاکره میکنید، در مورد اون سند نمیشه شما چیز جدیدی به اون اضافه بکنید، بلکه ما الان هم همه چیزی که داریم صحبت میکنیم شیوه بازیابی اون سند هست. حالا کسانی معتقد بودن که حالا اروپایی‌ها که باید موضوع اوکراین رو مد نظر قرار بدیم که از دید ما وجهی نداشت، یا کسانی معتقد بودن که حالا مثلا مباحث منطقی رفته جلو، اینها تاثیرگذاره. من برداشتم یه موضوع دیگه هم هست اینه که آمریکایی‌ها اعتماد به نفسشون هم دست دادن. آمریکا تو انتخابات حزب دموکرات مجلس نمایندگان رو از دست داد، مجلس سنا هم با وضعیت 50-50 نگه داشته و نظرسنجی نشون میده که رقیبی به نام ترامپ دارن که هنوزم نتونستن از میدان به درش بکنن و به شدت نگرانن رو پروپاگاندایی که ترامپ میکنه، کاری که ترامپ میتونه از یه فضا استفاده بکنه. میگه به دروغ اومد یه مقطعی گفت که ایران 1.7 میلیارد دلار پول نقد دموکرات‌ها سوار هواپیما کردن فرستادن برای ایران. خب این ادعای دروغی بود. ما بخشی از پول‌های بلوکه شده خودمون رو نقد دریافت کردیم بعد از تبادل زندانیانی که اون مقطع صورت گرفت، ولی اصلا مبلغ این نبود، نوع مذاکره و این چیزا نبود و اینا چیزایی نبود که ترامپ ندونه، ولی خیلی خوب بلده فضا رو گلالود بکنه و این کارو بکنه.
و به شدت دموکرات‌ها دچار ضعف اعتماد به نفسن در مورد رسیدن به توافق و امکان فروش اون به داخل جامعه آمریکا. ما از جهت موضع اصولی خودمون همچنان اعلام کردیم و این تو مواضع وزیر امور خارجه ما هم بوده که سند سپتامبر رو بیاید تکمیلش کنیم. یعنی اگر بایدن رأی بیارند و اعتماد به نفس درست بشه سند سپتامبر احیا بشه. تغییرات سیاسی مهمی هم صورت گرفته. ببینید الان فضایی که بعد از طوفان الاقصی در منطقه به وجود اومده، نوع جایگاه جمهوری اسلامی رو اصلا متفاوت کرده. معنی این متفاوت هم میتونه تعبیر پاسخهای گوناگونی داشته باشه، ولی به هر حال شما از یک کشوری که تحت فشار تحریم ها و محدودیت ها بودید و زیر ضرب فضای حقوق بشری و رسانه‌ای بعد از ماجرای اغتشاشات بودین، تبدیل شدیم به کشوری که حلقه اصلی محور مقاومته و الان دیگه تو تعبیرهای آمریکایی‌ها خیلی صریح تو تحلیلاشون و موازهشون میگن که آقا تو نقش ایران در منطقه انکار ناشدنیه و این فضا متفاوت هست نسبت به دوره قبل. ما البته فکر نمی کنیم که طوفان الاقصی برای موقعیت ایران به وجود اومده. بحث حقوق مردم فلسطینی که 75 ساله داره نقض میشه، اما ماجرا این است که جایگاه ایران نسبت به گذشته تغییر کرده و البته پاسخهای متفاوتی هم هست. میدونید بخشی از پاسخهایی که غربی‌ها دارن میگن، اندیشکده‌هاشون دارن کار تحلیلی میکنن، یه عده قائلن به اینکه اتفاقا هر نوع توافق با این کشور مضر، باید فشار رو بیشتر کرد. یه عده دیگه میگن که اینا ما نهایت فشار رو رفتیم باهاشون. جواب نمیده، باید بیایم با اینا یه مدل جدیدی از دیپلماسی رو آغاز بکنیم. پس قائلم به این که توافق تو مقطع دستیافتنی بود، با یه خطای تحلیلی از طرف غربی ها به مشکل خورد و ما همچنان موضوعمون ثابته که خب بیاید توافق رو تکمیل بکنیم. ما هم برای حل و فصل اون موضوع مکانها میدونید یه مسیر جدایی رو با چیز شروع کردیم. از اسفند سال قبل با آژانس آقای گروسی اومد تهران، یه توافقی رو صورت گرفت. بعضی از اون 4 مکان، خب یه مکانش که اصلا ادعاشون رو پس گرفتن، یه مکان دیگه گفتن در مورد این توضیحاتی که ایران یه مقطعی توضیحاتی رو داد، گفتن سوالی نداریم و حالا حد مطالباتشون کمتر شد و فکر میکنیم که رسیدن به توافق همچنان ممکنه، هرچند ممکنه دیگه اولویت نداشته باشه. ما هم عرض کردم یه مسیر جدایی رو باز کردیم، یعنی این سیاستی که به اسم سیاست همسایگی به پیش بردیم برای توسعه روابط با همسایگانمون، سال گذشته پاسخ خوبی دریافت کرد. یعنی ما رکورد تجارت خارجی رو در سال 1401 زدیم و 112 میلیارد دلار تجارت غیر نفتی تو کشور صورت گرفت. اما خب حالا 1402 این اتفاقات جدیدتری داره رخ میده. مسیر شانگهای رو باز کردیم، بریکس هست، این توافق جدیدی که بین ما و اتحادیه اقتصادی اوراسیا شده ظرفیت جدیدی برای کار اقتصادی و تجاری. دنیا هم یه تغییراتی کرده، یعنی الان همه در مورد استفاده از ارزهای ملی و مکانیزم‌های غیر سوئیفتی برای تراکنش صحبت میکنن. حالا این عملیاتی شدنش زمان میبره ولی داره این مسیر میره جلو. فکر میکنم ما 2 مسیر رو داریم همزمان. یه مسیر در آستانه رسیدن به توافق متوقف شده، ما هنوز میز مذاکره رو ترک نکردیم، یعنی تبادل پیام هم بعضی طرف‌ها میان فعال میشن. در مسیر دیگه داریم میریم جلو، اما دنیا محیط مذاکرات یه تغییرات خیلی عجیبی کرده. یعنی طوفان الاقصی رو همه موضوعات بین‌المللی دیگه تاثیر گذاشته. حتی جنگ اوکراین که برای غربی‌ها یه جنگ حیثیتی بود، تو حاشیه طوفان الاقصی قرار گرفته. رژیم صهیونیستی به عنوان یه چالشگر نظام جمهوری اسلامی آسیب اساسی اطلاعاتی و نظامی خورده. محور وابسته به این رژیم ضربات مهمی دریافت کردن و الان حفظ رژیم مسئله طرف مقابله و
اجزای جبهه مقاومت، چه اون بخش فلسطینیش، چه بخش یمنیش، چه بخش عراقیش، توانمندی‌هایی رو ظهور و بروز دادن که موقعیت مقاومت رو در کل منطقه ارتقا داده. آقای دکتر، این هم به عنوان آخرین سوال خدمتتون میپرسم، مسئله توافقی که در رابطه با آزادسازی پولهای ما در کره جنوبی صورت گرفت، خب یک بخشش گفتن راه تبادل زندانیانه، ولی یک بخشش هم میگفتن این تبادل پول ذیل توافقات غیر رسمی هسته‌ای صورت گرفته. یعنی ما در ازای دریافت 8 میلیارد دلار دوباره از اون سطح غنیسازی خودمون عبور کردیم، پایین‌تر اومدیم غیره. آیا این درسته و اگر هم تایید می‌کنید صحتش، این در تعارض با قانون راهبردی نبوده؟ ببینید ما سطح غنیسازیمون رو در هیچ مقطعی کاهش ندادیم. ما هم 60% حتی در همون مقطع که شما میگید یه بازه زمانی بوده، اون چیزی که گزارش شد این بود که سرعت غنیسازی ایران در 60%، یعنی ما حجم موادی که ذخیره میکنیم کمی کمتر شد، ولی ما همون مقطع هم غنیسازی 60% صورت میدادیم و هم ذخیره میکردیم. حالا حجمش یه مقطعی بیشتره یه مقطعی کمتره، اینم دقیقاً نیاز داخلیه. ما بالاخره عرض کردم می‌خواستیم ماده مولیبدن تولید بکنیم، ماده رو داریم الان تولید میکنیم. این که ما الان چه مقدار 60% میخوایم کاملا اختیار داخلی ماست. اما در مورد تبادل زندانیان من نکته ای رو بگم. ببینید عرض کردم ما بعد از پاییز 1401 خب از این فضا خیلی فاصله گرفتیم، اقدامات صورت گرفت که خیلی رسیدن به توافق رو بعید میدونستیم. یکی از طرف‌هایی که فعال شد برای اینکه دوباره این مسیر رو، این دیدگاه‌های طرفین رو هم نزدیک بکنه، پادشاه عمان بود. عمانی‌ها یه طرف میانجیگر و واسطه‌گر در منطقه ما هستند، با ما روابط خیلی خوبی دارن، با طرف‌های غربی هم روابط نزدیکی دارن و مایلن که از دید اونها این نزدیکی صورت بگیره. پادشاه عمان خب سفر آقای رئیسی رو داشتیم به اونجا و خودش هم که بعد در پاسخ به اون سفر اومد تهران، ایده ای رو داشت و اون ایده این بود که الان شاید رسیدن به توافق سخت باشه به جهت اینکه اونها موضوعات دیگری دارن، ایران هم از خواستهاش و منافع ملی که کوتاه نمیاد. گفت گام تسهیلگری به وجود بیاریم. گام تسهیلگر یعنی کاری رو بکنیم که طرفین به هم نزدیکتر بشن و یکی از پیشنهاداتش این بود که شما جدا از مذاکرات هسته‌ای بیایید و زندانیان رو بین دو طرف رو مبادله کنید. و خب ما یکی از بحثامون این بود که ما برای مبادله زندانیان به جهت انسانیش همیشه آماده ایم. بالاخره تعدادی از ایرانی‌ها به ادعای واهی دور زدن تحریم و امثال ذالک دارن رنج میکشن تو آمریکا. اینا باید آزاد بشن، این یه مسئولیت انسانی حاکمیته. اونا افرادی هم بودن که تو اینجا محکوم شده بودن، دادگاه براشون برگزار شده و حکم گرفته بودن و بخشی از دوره محکومیتشون رو گذرونده بودن و گفتیم خب اینا میتونن برن کشور خودشون. بخشی از این افراد خب بالاخره اتهاماتشون امنیتی بود و یکی از نکات کلیدی این است که مأمور امنیتی وقتی مأموریت شناسایی میشه دیگه از حیز انتفاع ساقطه، یعنی دیگه اثر بخشی نداره. این پیشنهاد مطرح شد. خب ما یه مطالبه‌ای رو داشتیم از قبل که خب بخشی از پول‌های ما در کره جنوبی به دلیل سنگ‌اندازی‌های آمریکایی‌ها مسدود شده. کنار این بعد موضوع پول‌های مسدود شده ایران هم پیگیری بشه. خب مذاکراتش عمدتاً از جانب عمانی‌ها دنبال شد و رسیدیم به مقطع سپتامبر سال جاری، شهریور امسال 1402 که این روند بعد از گفتگوهای متعدد به یه مدلی از کار رسید برای اینکه ما مبالغ پولهای ایرانی که به وون کره بود در حسابهای باز بشه در نزد 2 بانک قطری توسط 6 بانک عامل ایرانی و این پولها منتقل بشه به این حسابها در نزد بانک‌های قطری. پول منتقل شد و آخر شهریور امسال هم این افراد تحویل عمان شدن و زندانی‌های ایرانی آزاد شدن و مورد مبادله قرار گرفتن. یک گام تسهیلگر بود برای اینکه این فضا بره جلو.
اما خب تو این مرحله این به من چیزی از این که غنیسازی در ایران کاهش پیدا کرده خیر. قانون اقدام راهبردی تأکیدش این است که اون چیزی که الزام میکنه ماده 1 قانونه که غنیسازی باید در سطح 20% انجام بشه و ذخیره صورت. در مورد بیشتر از اون میگه که اون جایی که نیاز داخلی برای مسائل صلح‌آمیز وجود داره باید اونها هم دولت مکلف تامین بکنه. این نیاز کاملا داخلیه و خب الانم عرض کردم 60% داره همین الان گزارش آژانس منتشر میشه که ایران 3 ماه یه بار که خب ایران داره غنیسازی در سطح 60% انجام میده. سرعت غنیسازی ما به تناسب نیازمون تغییر میکنه و این موضوع جداست و حتما نقض قانون اقدام راهبردی. اون 8 میلیارد دلار هم مبلغ دسترسی ایران بهش انجام شده، چون ادعای بودش که آمریکا دوباره 6 میلیارد دلار اون پول و یکی از مشکلاتی که پیدا کردیم اینه که ارزش وون کره، چون این پول به وون کره بود، در مقابل دلار تقویت شد و ایران مبلغی که ارزیابی اولیه ما معادل 7 میلیارد دلار بود در تغییرات خودش به 6 میلیارد دلار تقلیل پیدا کرد. پول الان در نزد حساب‌های ایرانی و در قطر هست. حالا اختیار استفادهش با ماست که چه استفاده بکنیم. یکی از استفاده‌هایی که خب می‌دونید از ارزهای خارجی صورت می‌گیره به عنوان پشتوانه ارز ملی است که باید این کار صورت بگیره. بانک مرکزی میتونه همون رو استفاده بکنه، همین که بخواد مکانیزم‌های برای استفاده دیگه‌اش داشته باشه. البته واقعیت اینه که طرف‌های آمریکایی همیشه بدعهدی خودشون رو ثابت کردن و انتظار این که این پول‌ها در موضوعات غیر تحریمی، مثلا در موضوعات تحریمی استفاده بشه خب وجود نداره. اون بحثی که گفتن بعد از طوفان الاقصی آمریکا نگه داشته اون درست نیستش، یعنی ما دریافت کردیم. من گزارش جدیدی نگرفتم واقعیتش، بذار اجازه بده که اینو دقیق‌تر سوال کنم بعد بتونم چیز بکنم. ولی اونی که من آخرین باری که گزارش گرفتیم از دستگاه اجرایی این که این پول در نزد حساب‌های ایرانی و در اختیار بانک مرکزی جمهوری اسلامی. ممنونم آقای عمویی از وقتی که در اختیار ما قرار دادید. در پایان اگر نکته باقی مونده که ما مطرح نکردیم در خدمت شما هستیم. خیلی ممنون و متشکرم. امیدوارم که مخاطبین شما با دیدن این گفتگو منطق بحث‌های ما رو کاملا دریافته باشند و از شما متشکرم. سلامت باشید. از مخاطبین سکوام که این برنامه رو مشاهده کردن ممنونیم. امیدواریم که در آینده اتفاقات خوبی به ویژه در انتخابات مجلس شورای اسلامی برای مردم و کشور ما رخ بده.